سلام ایشان رو خدمت شما مؤمنین کرگیل و این جمع حاضر اعلام می کنم و از طرف ایشان عرض می کنم السلام علیکم و رحمت الله. اولا من لازم می دانم سپاس و تقدیر داشته باشم از صدر محترم مؤسسه یادبود امام خمینی رحمت الله علیه که دعوت کردند برای حضور در این مراسم و در شهر کرگیل و از همه مسئولین محترم این مؤسسه و تشکر و تقدیر از شما مؤمنین و از بانوان محترمه که استقبال بسیار گرم و پرشوری داشتید. بی نظیر بود. این نشانه ایمان شماست، نشانه ارادت شماست به مقام معظم رهبری و انقلاب اسلامی و نشانه عشق شماست به اهل بیت پیامبر عظیم الشأن اسلام.